شریعت، یعنی احکام، یعنی نماز، یعنی روزه، یعنی زکات، اینها اگر میگه با کشته شدن من احیا میشود، میفرماید یا سیوف خزینی ای شمشیرها بیایید بدن حسین را بگیرید. چون که می عزاداری که از مردم میای اینجا به خاطر دی محرم همه سقاخانه ها برگزار میشه و سقاخانه ها باید تمامشان خدمت و مردم او توزیع کنن، چای توزیع کنن. فقط در داخل داریم، تو بلنگوها بیرون نیست که مزاحم همسایه شویم یا مزاحم کس شویم، نه، فقط داخل هست همه کمی کنیم که خود ما بشنویم. لباس سیاه که همین لباس سیاه که محرم کلگی سیاه میپوشه. باز بعض آیتایی که از سقاخانه که است لباس مخصوصا یا چپن میباشه یا یک نشانه است که مثل ماوری لوگوی 14 معصوم است یا یک بازوبند یا پیشانی بند بسته میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و عزیزایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با یکی دیگر از گزارش‌های ویژه ما خوش آمدید. امروز متفاوت‌تر از روزهای دیگر یک گزارش کاملا ویژه محرمی داریم برای شما. یعنی به مناسبت دهم ماه محرم از آمادگی هایی که تا به دهم ماه محرم یا هم روز عاشورا است بر شما آماده بسازیم این گزارش و میخواهیم که بدانیم که وضعیت چگونه است، چگونه تجلیل میشه از این روز، چگونه گرامی داشت صورت میگیرم. حادثه دشت کربلا، امام حسین نواسه پیامبر خدا که حادثه المناک دشت کربلا را خود شما همتان میدانید که با 72 تن از یارانش امام حسین به شهادت رسید. نه تنها در افغانستان، در کشورهای اسلامی همچنان از دهم محرم گرامی داشت صورت میگیره، اما از اول ماه محرم تا به دهم ماه محرم که میگن تا روز 13 همچنان عزاداری است. مراسم هایی را برگزار میکنن، به نواخوانی میپردازند، دروازه هایی را که با تکه های سیاه میپوشانند در نقاط مختلف شهر کابل. یعنی این ماه محرم مربوط به یک قوم نمیشه، مربوط به تمام مسلمانان دنیا میشه. به هر صورتش بیاییم که آهسته آهسته بریم به طرف تکیه خانه عمومی چندول. همیشه که استاد هستم دیگه این کوچه میره به طرف تکیه خانه عمومی چندول. تدابیر گرفته شده تا حد، اما بیاییم که ما قصه کده شما را با خود ما ببرم به طرف تکیه خانه عمومی چندول. تدابیر گرفته شده. در پهلویش هم برادران هزاره ما یعنی کاملا همکار هستند با نیروهای امارت اسلامی در تامین امنیت. از امی قسمت دیگه بازپرسی و بررسی و که از کجا آمدی و چی میکنی به خاطر چی است، حتی با اسکل هم اجازه نمیتن. بیاییم که بریم داخل. نام خدا نیروهای امارت اسلامی با هماهنگی مردم ما که در اینجا در چندول هستند تامین امنیت کردن اینجا را و بیخی بیغمی است. آزاد هر کس که میخواد بره به طرف تکیه خانه عمومی چندول آزاد میتونه بیای بره، اما یک سلسله قاعده و قانون وضع کردن به خاطر تامین امنیت. بیاین که بریم. بسیار تشکر. اینجا هم قبل از اینکه به طرف داخل بریم، مثل که بیشتر گفتم، دروازه ها را به این شکل با تکه سیاه میپوشانند و با پرچمایی که نام امام حسین در او نوشته است. به او خاطر و حال و هوای محرمی کاملا دیگه اینجا واضح است و معلوم میشه که نسبت به سال دیگه برجم و جوشتر است. سال قبل هم که حکومت امارت اسلامی حاکم شد در افغانستان زیر حاکمیت طالبان برگزار شد یا گرامی داشت شد، اما بیاییم که امروز کاملا همین آمادگی ها را به تصویر بکشیم بر شما که چه آمادگی گرفتن در این قسمت. در این قسمت هم همراه امیرالله کمی گپ بزنیم که چه توضیح میکنن.
سلام چطوری لالا؟ صحت خوب است؟ شکر الحمدلله. رونق جور است؟ شکر خدا. نام چی است؟ نام محمد جمعه. محمد جمعه. بله. چی آمادگی گرفتی؟ آمادگی به شربت است. همین کسایی که میان از اینجا گذر میکنن و عزادارایی که به تکیه خانه میرن به عزاداری برایشان شربت تهیه کردیم و توزیع میکنیم. بخیر باشی قربانت. کار نیک میکنی. شربت چی از داخل از این عوض؟ فعلا عوض ما یک فعلا بوره را قطع کردیم دیگه شربت باقی ماندهش مانده که شربت لیموز را قطع میکنیم باز توزیع میکنیم. بخیر باشی. چرا شربت توزیع میکنین؟ دلیلش چیه؟ به خاطر همی که چون که می عزاداری که از مردم میای اینجا به خاطر دی محرم همه سقاخانه برگزار میشه و سقاخانه ها باید تمامشان خدمت به مردم ماو توزیع کنن چای توزیع کنن چون همی حادثه کربلا که هست و وقوع کربلا که وقوع افتاد صرف به مخاطری است که مردم نه از خیرات نظرات خود را انجام میکنن و ما همی را خوب دیدیم و تهیه کردیم و مردم یک ثوابی را کسب کنن. بسیار تشکر. بخیر باشین. تا روز چندم ادامه داره؟ یه تا روزی 13 ادامه داره. تا روز 13. بله. همه قسم شربت توزیع. شربت توزیع میکنیم. بسیار تشکر. بخیر باشین. در اونجا آماده میکنن و اینجا توزیع میکنن. سلام وقتت بخیر. سلام علیکم. سلام گلم جور است؟ بخیر. بخیر هستی؟ نامک چیست؟ علی احمد حسینی. علی احمد جان حسینی. شربت بخی آماده است؟ بخی آماده. آماده. خب این در داخلش چی است؟ ریحان است. ریحان شربت ها. ریحان شربت ها. بله. فعلا تنها همین ریحان شربت ها توزیع میکنین؟ بله. از رفیق دیگه پرسان کردم گفتم چرا شربت توزیع میکنین؟ باز گفت فقط به خاطر که عزاداری است. کدام گپ دیگه هم است؟ نه کنم گپ چیزی نیست در نظرات مردم توزیع میکنیم هر چی که باشه شربت ها باشه هر کی خدا خواسته باشه هر چی که گره توزیع میکنیم. تا بال چقدر توزیع کردیم امروز؟ ان شاء الله دیگه یک ساعت شده فعلا دیگه در حساب یک نو شروع کردیم. چند بجه شروع کردی؟ یک نیم ساعت میشه. نیم ساعت. بله. این تا چند بجه باز ادامه داره؟ خدا قبول کنه هر چقدر فهمیدی بس توان بود. خب یعنی هر چقدر که مردم آمد و از توان بود. بله. خب مصرفش هم دیگه باز شخصی میپردازی؟ مصرف نظرات مردم است دیگه شخصی کس دیگه بودجه نداره که بده هر کس فهمید خداوند خب یعنی جمع میکنن ها؟ هر کس به توان خود میته باز شما به مصرفش میکنین شربت جور میکنین توزیع میکنین ها؟ بخیر باشه. زنده باشید. بخیر بفرمایید. بسیار زیاد تشکر. بخیر کدام گفتنی دیگه نداری برای مردم؟ مطلب چی پیام خاص نیست. پیام اگه داری بگو. نه فعلا نیست. بسیار تشکر. بخیر به کارت برس. اگه میگی من کمک شم. زنده باشی خیر بازم اگه اشتراک کنی کم گپی نیست. خدا کمت نکنه. بخیر باشی. بسیار تشکر. هم گزارش تمام شوه که اون طرف بریم برای مردم منشار بتیم دیگه چی تدابیر گرفتن. صحیح؟ درسته. بخیر باشی. بخیر باشی. از طرف ما یعنی یک چی میگن یک دین استام یک ذره از طرف ما اضافه کار کو. صحیح؟ گپی نیست. بسیار تشکر. یک سقاخانه کوچک بود که در اونجا فقط شربت ریحان توزیع میکردن به خاطر از اینکه گفتن عزاداری است. اما یک چیز دیگه که میگن همین حلق تازه کردن خوب است، یعنی باید حلق مردم تازه بکنیم به دلیل از اینکه همون حادثه که صورت گرفته بود که خب بحثش خیلی دراز است او بحث میمانیم اینجا و اینجا هم یک سقاخانه است که در داخل از این مچم چی کار صورت میگیره اینجا. سلام خوب هستی؟ خب سلام بخیر هستین و اینجا هم انبر روشن کردن. السلام علیکم صاحب. صحت شما بخیر هستین؟ جانک شما جور است؟ بخیر هستین؟ اردو مسئول هستین؟ خدا کمتان نکنه. اونجا دیدم یک سقاخانه کوچک بود شربت توزیع میکرد برای مردم. اینجا چی است؟ سقاخانه به نام سقاخانه سرچورسو. خب اینا رو کمک معلومات بده که سرچورسو این سابقهش بسیار زیاد است، تقریبا از 100 سال هم بیشتر بود. کسایی بود که خدا رحمتشون کنه اونا برپا کردن و فعلا او دنیا هستن دیگه. ما اینمون چراغ امور ما هم روشن کردیم. اینجا تابلوی ما هست به نام سقاخانه سرچورسو قشندول. اینمی دیگه به اصلاح رقابت چیز از 100 سال هم زیاد میشه. من 60 سالم از طفل بودم که سقاخانه بود. یعنی دیگه اینمی ما
چراغش روشن کردیم و پیش میبریم. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. اینجا چی کسایی که میاین اینجا میشینن چیز برشان شربت میارین یا فقط میشینن اینجا؟ خیر نه، اینجا ما مراسم داریم از طرف شب، منقبت خوانی است، سینه زنی است و نظرام داریم و در ضمن شربت و اینا ما بعد از روز هفتم و هشتم شروع میشه. خیر ببینید اونجا هم شربت میته، یعنی هنوز هشتم نهم نشده خب مثلا. بله. یعنی باز چند بجه شب شما اینجا شروع میکنین مراسم؟ شروع میکنیم 9 بجه. 9 بجه شب شروع میکنیم تا 11 ختم میشه، هر کی میرسه خونه. باز امی وقتی که مراسم برگزار میکنین چون خود نوحه‌خوانی و اینا یک ذره صداش بلند است، باز کسی ما فقط در داخل داریم، تو بلنگوها بیرون نیست که مزاحم همسایه شویم یا مزاحم کسی شویم، نه، فقط داخل هست همه قمه کنیم که خود ما بشنویم. خیر ببینید مزاحم دیگران نمیشیم، چرا خودش یک اذیت کننده است. بعضی فامیل هاست، بعضی خانه مریض می باشن، مریض دارن، مشکل دارن، تکلیف های روانی است، چیزا و او خاطر ما هم میگیریم که خود ما بشنویم و خود ما ازش استفاده کنیم. بسیار زیاد تشکر. ان شاء الله که خدا آمد. می‌بینیم شما. موفق باشین. بخیر باشین. اینجا خوب انبرم روشن کردین که بوی خوشبویی بیاد. بله بله. این خوب به خاطر ماه محرم که مردم ها میایین زیارت، اقلا یک عطر خوشبویی چیز باشه. قربان شما. مگه یک چیز دیگه است که شما از این پرچم و دستمالا یا استفاده نکردین؟ والا ما نه، هم تو سادهش خوشم میاد. هم تو ساده خوش. کاکای ما از دستمال و پرچم استفاده نکرده. کدام دستمال من ندیدم در لباس کارش هست، لباس سیاه فعلا بند هستم اینجا پدر جان. خب بله. شما هم پذیرایی میکنین درست؟ بله ما اینجا پذیرایی میکنیم. هر کس هم سهم خود ادا میکنه. بله بله بله. هر کی هم چیزی که در توانش هست اون را ازش استفاده میکنه و خدمت مردم. بسیار تشکر. بسیار تشکر. در اون قسمت هم یک هموطن ما اونمونجا نشسته و فکر میکنم که اینمی نوها و اینا را که پخش میکنه یا پلی میکنه از همین قسمت است. پرسان بکنم که تایم داره، وقت داره، چطور؟ سلام برادر عزیز. بخیر هستی؟ صد خوب است. بخیر هستی جانا که جور است؟ سلام. صد خوب است. مهربانی بشید. بخیر باشید. شکر آرام باشید. از این کامپیوتر یا معلوم میشه که خودت مسئول پخش کردن؟ نه خیر، ما مسئول تکیه خانه هستیم، دیگه کس است. خب کی است؟ نیست، خودش رفته. خب یعنی خیر هم وظیفه‌ش بگو که اینجا چی میشه؟ اینجا فقط به خاطر ایام محرم همین چپ است، میموریست، فلش است، همین خواندن‌های سینه‌زنی و منقبت و مدعی اهل‌بیت برای مردم پر میکنیم. این همه خدمت. یعنی اصل همون سیستمی که پلی میکنن هم یک جای است. بله هم یک جای است. بله اینجا ما اون طرف سرک آمد چند جای. شما را میگن که پلی کنین، پخش کنین یا تایم دارین که اینجا پلی کنین نوحه ها را چی رقم؟ ما خودمون پلی میکنیم، مردم میاد که باز برشن هر درخواست داشته باشن. یعنی کسی میاد با فرمایش هم میده که برای من این نوحه را بانی یا چطور؟ فرمایش میتن بازمو خواندنایی که مورد نظرشان است اونا ما را ما برشان در چپ چیزا می‌دهیم. بخیر باشی. تنها از لوگو هست اینجا؟ لوگوی سقاخانه آیت 14 معصوم است که تقریبا مدت 7 سال میشه که ما اینجا را برپا کردیم. همین 14 معصومه کمک دربارش بگو برای ما. 14 معصوم یعنی 14 معصوم که 12 تاش امام میشه، امام حق است. و دیگه یکیش که امام زمان است، غایب است. دیگه یکیش خونیم 14 معصوم گفته میشه دیگه. بسیار تشکر. یعنی قصهش طولانی است. قصهش طولانی است بسیار. اینا باز بگویی میگه اینجا نمیشه. نمیشه چرا؟ بسیار تشکر. لباس مخصوص دارین شما یا هر کسی به هر لباسی که دیگه فقط مسئولین شما را میگم بدون امارت؟ لباس ما نمیست که یک لباس سیاه که همین لباس سیاه که محرم کلگی سیاه میپوشه. باز بعض آیتایی که از سقاخانه که است لباس مخصوصا یا چپن میباشه یا یک نشانه است که مثل ما وری لوگوی 14 معصوم است یا یک بازوبند یا پیشانی بند بسته میکنه. بسیار تشکر. خواهش میکنم. بسیار تشکر. اینجا هم جایی که وارن صدایش به گوش شما میای همیاله مشنوین که فقط جایی که نوحه های مخصوص محرمی در اینجا پخش میشه. بیاییم که بریم بیشتر.
پیش از اینکه به خود تکیه خانه عمومی چنداول برسی، در این قسمت هم کسایی هستند که فقط هم خرید محرمی یا بیرقا و پرچمایی که مخصوص ده ماه محرم یا از امی اولش تا 13مش هست امیجاست. لالا سلام، جور هستی؟ بخیر هستی؟ جانا جور است؟ چطور بخیر باشی؟ خیرتی است؟ همه کم فقط بخیر باشی. خیر است مشکل نیست. بانش که باشه که همین هم اگه ببینم بفهمه که روزهای محرمی هست دیگه. بله. بخیر باشی. خب کسایی که میاد داخل زیارت میره، داخل تکیه خانه میره، بله. باز از همینجا میخره دیگه. مثل چادر باشه یا کفنی باشه یا بیرق باشه میخره. یاره که خود میبرن پس میارن چی رقم هم؟ نه یاره که بردم عشق امام حسین هم تو بحثه میکنم اینجا. اینجا در داخل کدام جای است؟ نه یک علم هست هم اینجا بحثش میکنیم. بیرق سرای با میخواد میزنیم. در موترسکیل هر جای بیرق ها رو میزنیم. چطور از بازار خرید محرمی؟ خوب شکر است. کم از زیاد؟ خوب است. روزار هستیم از خدا خدا. بچه خانداری است. بخیر باشی. خوش باشی همیشه. بخیر باشی. خب یکی خب به خاطر خرید محرمی و یکی خودت هم کل ما شما عزادار هستی. گپی است که یعنی هم فایده میگیری هم مراسم گرامی داشت میشه. که هستیم دیگه فکر کار خودم میکنم. من برای ما یک وظیفه است به خاطر اهمیت اینجا. یعنی کلتان متوجه هستید. بله. گوشا و چشما فعال. زرار دلم برای یک هستی. بخیر باشی. خدا بخیر باشی. بسیار تشکر. اینجا بیرق، پرچم، اینجا بعد چیزهای دیگه هم هست. یا حسین؟ یا کس یا حسین است در سر قلب بنده. پینگ داره همین تو که اینجا زده است. میشه سر سنه خود دیگه سر چه خود دیگه همین چیزا. بله. ایشم همون رقم است. باز ایش کس پیشانه بند است. یا باز در پیشانی بند میشه. بند میشه. باز قیمتاشون خوبه دیگه. خوبه. یا دانه در است. یعنی اگه همو مراسم خوب تیر شود. بله. بسیار ارزان سودا میکنی دیگه. دیگه. مراد میکنی. مراد ما زقاد است. بله. خدا پرچمای بسیار کلان کردن در این طرف، در این قسمت دست راست. یعنی واقعا که نسبت به سالهای دیگه پر جمع جوشتر است. سلام براسا. سلام، خوب هستین؟ بخیر هستین؟ جانتان جور است؟ بخیر هستین؟ میرین تکیه خانه یا دیگه جای؟ میرم برو بخیر بید. هر دیگه ما مستاستا نزدیک میشیم به طرف دروازه. سلام، خوب هستین؟ بخیر هستین؟ صحتتان خوب است؟ بیخی خیرتی است؟ جانتان جور است؟ آرامی است؟ چیزی گپ نیست؟ بیخی خیرتی است؟ خیلی چهارم. بسیار تشکر. بخیر باشید. اینجا هم دروازه خود تکیه خانه. سلام کاکا، چطور هستی؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ سلامت باشید. رفته بودی داخل تکیه خانه؟ چی گپ بود؟ خیرتی بود؟ خیرتی. مردم آمده بود؟ کم زیاد آمد. خب خودت که آمدی به هدف چی آمدی؟ به هدف من تکیه آمدم. خب به هدف تکیه آمدی. باز چند ساعت بودی داخل؟ یک نیم ساعت بودم آمدم. خب فعلا در داخل چی گپ است؟ خیر. نواخوانی میکنن، سخنرانی میکنن، چی؟ نواخوانی میکنن. خب نواخوانی میری به خیر خانه؟ خوش باشی. پیام محرم چی است؟ خوب است. اهمیت چی خوب. بسیار تشکر. سلام برسه. بخیر هستین؟ جانتان جور است؟ بخیر هستین؟ صحتتان خوب است؟ سلامت هستین؟ بخیر هستین؟ شما خوب هستین؟ اجازه است که ما داخل بریم؟
یک تلاشی بکنیم شما را. اینم تو باش همین کامرا رو قطع نکنین که کل چیز واضح شود که اینه چقدر نام خدا همه نظم مراعات کردن، قانون مراعات کردن، تامین امنیت کردن و به خاطر اینمی خوبی ما شما مردم اینا همینجا استاد هستن. ما خاطر اجازه گرفتم. کی مرا تلاشی میکنه؟ خواهش میکنم. چیزی که قانون است ها؟ تلفن های ما میگیری؟ نه تلفن دارم. خب دیگه چیز نه، فقط همه قایق تلاشی میگیم چیزی. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. چند نفر اینجا موظف هست؟ اینجا بستگی داره که چی زمان باشه، چی وقت باشه. بعضی وقت کمتر، بعضی وقت زیادتر نسبت به ضرورت. این بچه کلشان از فراشاست، یک تعداد دوستاست. گاردم داریم اونجا. خب مقصد ضرورت ایجاب بکنه، نفر زیاد ضرورت باشه، نفر کم او را باز ما تشخیص میدیم. اما قدر نفر استاد. دقیقا نظم مرا خوشم آمد از امو اول که ما گزارش شروع کردیم تا اینجا. تشکر از شما. بسیار تشکر. بخیر باشید. خیر باشید. باش که امید جان هم تلاشی کردن به خاطر از او تصویر ما قطع شد. بیاییم که بریم داخل. پیغمبر اکرم بعد از 23 سال حجی را که حج آخری و حجت الوداع این هم محوطه تکیه خانه عمومی چندول. خدا خوب محوطه کلان داره و با بیرق‌ها و پرچم‌ها اینجا را تزیین کردن و در او قسمت هم شما ببینید با بیرق‌ها و پرچم‌ها تزیین شده. یعنی کاملا حال و هوای محرمی است و شما همین لازم به گوشتان میگه که سخنرانی از داخل تکیه خانه و ما کوشش میکنیم که بریم داخل تکیه خانه. اما قبل از او یک مسئول پیدا خواهد کردیم که سلام، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ خانم آقایان همگی اینجا میان. شما تصویرها را خود دیدن، همین لازم شما تصویرها را میبینید که خانم هم به تکیه خانه میان. اما جای تلاشی مردانه جداست، از زنانه جداست. کاملا اینجا نظم است و تامین امنیت کردن. خب یک چند تصویر ببینید از اینجا، بعد هم داخل خواهد رفتیم. ما آمدیم به داخل تکیه خانه عمومی چندول. نام خدا نظم از آغاز گزارش تا همین لحظه ما دیدم همه چیز سر جایش است. نام خدا همگی تدابیر گرفتن، هم امارت اسلامی، هم عزیزایی که در همینجا هستن، در این منطقه زندگی میکنن یا هم داخل تکیه خانه یک مسئولیت داره. همگی آماده هستن که خوب گرامی داشت شود تا به روز 13 ده محرم. یکی خود 10 محرم روز اصلیش است، ولی تا به روز 13 محرم ادامه داره. در پهلوی یکی از مسئولین است، اول خود معرفی میکنه، بعد هم باز ما گپای دارم امروز. وقتتان بخیر. سلامت باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. سید هاشم مجد هستم، بخش مسئول امنیتی و فرهنگی تکیه خانه چندول. خدا کمتان نکنه. سید هاشم اجد. سید هاشم صاحب، نام خدا بسیار قد بلندم دارین. ما این رقمی میبینیم طرف. سلام. شما را خداوند عمر دراز نصیب. بسیار تشکر. خب اینا فقط در اول یک چند کلمه بگوین که چطور است وضعیت، چطور است نسبت به سال دیگه تجلیل از این روزهای محرمی خودتان بگوین. در رابطه با تجلیل از ماه محرم الحرام امسال مثل هر سال است، از نظر جنب و جوش، ولی امسال ما یک کمک میبینیم که زیادتر هم الحمدلله هست، چرا که مردم ما یک عادت و یک فرهنگ دارن که هرچی تهدیدات، هرچی مسائل امنیتی به سرشان فشار بیاره، اونا زیادتر پرشورتر میشه. در بخش امنیتی مثل هر سال الحمدلله، چون که ماه محرم
و شهادت حضرت امام حسین علیه السلام مربوط به اهل تشیع نمیشه. اهل تسنن در سراسر دنیا، خصوصا سراسر افغانستان، از نظر از که تجلیل میکنی روز به روز شهادت امام حسین علیه السلام، مثل اهل تشیع شاید فرق کنه مراسمشون، اما کلا اونمو مراسمشون همون مراسم است. و حساب امنیتی که ما پارسال و سالهای پیش داشتیم، از حوزات می آمد امنیت میگیره، پس بخش امنیت می آمد امنیت میگیره و از حتی وزارت دفاع کارای میکرد. امسال هم اونمو قسم پرسونل ها الحمدلله دادن برای ما از طرف حوزه، مثال بخش حوزه اول و از طرف امنیت ملی که استخبارات حال شود و از بخش وزارت دفاع کار حساب فرهنگی یگان کسایی هستن و بخش جناییش هم انشاءالله الحمدلله که امروز گفتن میرسن بخیر. خدا یعنی چند ارگان دخیل است. بله. یک چیز دیگه که سال گذشته نه سالهای یعنی سال گذشته هم حاکمیت طالبا بود، امارت اسلامی پیش از او سالا توزیع کردن برای تکه خانه ها، برای جایی که سقف خانه ها بود که امنیت بگیرن. امسال هم به مو شکل است یا که چطور؟ سالی که انتحاری شد در اینجا، اولین انتحاری داعش در این منطقه شد و بار زود از زیارت سخی، تو دولت در اون زمان چیز گرفت که ما سلاح به تمام مراکز شیعی در سراسر افغانستان بدیم که هر مسجد 5 میل سلاح داشته باشه، که وقتی 4-5 سال ادامه داشت تا که امارت آمد. حکومت امارت که آمدن اینا به مو حساب گفت ما 5 تا میل سلاح رو بر شما میدیم، اما معاشتان از طرف خودتان. یعنی معاش دولت به خاطر که نوپاس نمیتونه شاید اداره کرده باشه، از اون خاطر دادن به حساب به این معنا سالا توزیع شده ولی معاش شده بود، اما اونا رو دست نزدن. یعنی به اون معنا و پالیش کسایی که سلاح که خودشان داشتن از مساجد که اضافه داشتن گفت باید زیر نظر ما باشه و جواز ما گرفتیم و در سایه خودتان میتونید در موج امنیت خودتان بگیرید و پالیش هم ما هستیم مثل هر سال دیگه. بسیار زیاد تشکر. پیامتان برای کسایی که میای به تکیه خانه و میچندول؟ پیام ما دیگه این پیام است، پیام امام حسین حیات من الذله. ما شما بعد از زیر ذلت نریم در هر جایی که باشیم. انشالله که موفق باشین، انشالله که امسال پرشورتر از هر سال و با امنیت سرتاسر باشیم. که میاین نظم مراعات کن. نظم خوب باید مراعات کن. بسیار زیاد تشکر. بسیار تشکر. تشکر از اینکه تا این لحظه با ما هستید. قبل از اینکه بریم به داخل تکیه خانه عمومی چندوال، یکی از کسایی را پیدا کردیم همینجا که امروزشان گپ بزنیم در رابطه به خود روز عاشورا. یک چند کلمه برای ما بگین. سلام، وقتتان بخیر. سلام علیکم، وقت شما بخیر. بنده حسین داد نظری، یک تن از طلبه های حضرت آیت الله حجت که در همین مکان مقدس تکیه خانه عمومی مشغول درس و تدریس هستم. بنده هم درس میخوانم و در اینجا هم تدریس میکنم و عرض و سلام دارم خدمت شما و خدمت شبکه محترم شما و بینندگان شما از اینکه قدم رنجه کردید و آمدید درباره آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام تحقیق و تتبع و جستجو کردید و تا فکر و اندیشه همه مؤمنین و مؤمنات جهان را که از طریق رسانه شما بیننده هست
و تبلیغی کرده باشید و هدف و اهداف آقا را بیان کرده باشید. از شما تشکری. بسیار تشکر. خدا کمتون نکنم. وقتی ما میگیم دهم ماه محرم یعنی چی؟ این که شما سوالی است که ذهن خیلی از جوانان را با خود جذب کرده و هم سوالی است که در ذهن نوجوانان ما پیدا میشه و این است، میگه روز دهم عاشورا یا روز دهم محرم این روز مصادف است با سال روز شهادت حسین ابن علی نوه پیامبر خاتم صلی الله علیه و آله و سلم و شهادت یاران اون حضرت در روز دهم محرم الحرام بوده که این روز را نامگذاری کردن و مسما شدن به روز عاشورا. از این لحاظ بهش میگه روز عاشورا. این روزی است که امام حسین علیه السلام با اون یاران و اصحابش در مقابل اون جبهه‌ای که قرار گرفته بود به شهادت میرسه و خود حضرت در اون روز که به شهادت میرسد قبل از آن که خود حضرت به میدان جنگ برود 3 بار برای اتمام حجت در مقابل لشکر کوفه و شام ظاهر می شود و هر بار هم با یکی از نشانه ها و یادگاری های پیغمبر خاتم. دفعه اول که امام به میدان میره همون شطوری یادگاری پیغمبر بود که پیغمبر چندین بار با اون شطور به طائف رفته بود و برگشته بود و اکثریت سفرهای پیغمبر با اون شطور بود، لذا اصحاب پیغمبر اون شطور را دیده بودن، بعضی از تابعین هم دیده بودن. به این لحاظ آمدن در مقابل لشکر کوفه و شام قرار گرفت، صدا کرد ایها الناس این ابل و شطور رو میشناسید؟ یک عده که دیده بودن گفتن بلی میشناسیم، این شطور پیغمبره. بعد گفتن من چی پیغمبرم؟ کسی صدا کرد که تو نواسه پیغمبری. گفت چرا این شطور به من رسیده؟ گفت چون تو عارض پیغمبری، لذا به این لحاظ ای به دست تو رسیده. گفت چرا کمر به قتل من بسته اید؟ مگر من شما خون ناحق ریختم؟ همه سکوت کردن. لذا یک عده گفتن به خاطر که صدای امام را کسی نشنون هل کردن. امام برگشت، بار دوم آمد به میدان. بار دوم که آمد اون عمامه پیغمبر که از پیغمبر یادگار مانده بود، اون امامه را امام حسین علیه السلام به سرش بست. صدا کرد مردم این امامه‌ای که به سر من است میشناسید؟ یک عده گفتن بله این امامه پیغمبره. خود امام حسین هم فرمود هازا امامت جدی، این امامه‌ای که من به سر بستم امامه جدم پیغمبره. بعد گفتن چرا این امامه به سر منه و یادگاری به دست من رسیده؟ گفتن تو وارث پیغمبری، یعنی وقتی پیغمبر از دنیا رفت اینا به تو به ارث رسیده. گفت پس چرا با من می جنگید؟ باز هم حرف تکرار شد. بار سوم که آخرین بار بود امام آمد اتمام حجت کرد، ای بود قرآن رو روی دستش گرفت، آمد صدا کرد ایها الناس هازا کتاب جدی، اینی که من در روی دستم گرفتم کتاب جدم پیغمبره، یعنی قرآنی که همه مسلمین قبول داره، قرآنی که همگانمان خود را سرباز قرآن میگیریم و کوشش میکنیم اعمال ما به اساس قرآن باشد. لذا امام حسین این کار را در روز عاشورا کرد. مبادا در روز قیامت مبادا کسی یخنش را بگیرد و بگوید که آقا حسین ابن علی ما اغفال شده بودیم، ما تطمیع شده بودیم، یا مثلا ما تهدید شده بودیم، نمیدانستیم تو نواسه پیغمبری. و این لحاظ این است که روز قیامت اگر اینها بیاید و اعتراض بکند، این ادله را امام حسین علیه السلام بهش بیان میکنه. این است که امام حسین بعد از اون مرحله میآید عرفانش گل میکند، میفرماید وقت چونین است مرگ بر حسین ابن علی گواراست. میگه اگر شمشیرها، اگر دین جدم پیغمبر، یعنی شریعت، یعنی احکام، یعنی نماز، یعنی روزه، یعنی زکات، اینها اگر میگه با کشته شدن من احیا میشود، میفرماید یا سیوف خزینی ای شمشیرها بیایید بدن حسین را بگیرید. تا شهامت میخواد، یه شهامت میخواد، عقیده نداره. بله این عزتی بود که امام حسین برای همگان ما شما یادگار گذاشت. روی همین لحاظ است که ما در ماه محرم مخصوصا روز دهم عاشورا میاییم همه با هم میخوایم این شهامت رو در وجودمان زنده کنیم، میخوایم همیشه در مقابل راه حق رو بپیماییم
و از راه باطل جلوگیری کنیم و من الله توفیق. تشکر. فقط در این روزهای محرمی که تا 10 و 13 هست پیامش چی است؟ چی ما باید بکنیم؟ چی گونه باید زندگی کنیم؟ خب یک سلسله گپکا است، اما اگر خلاصش بسازیم. خلاص پیام عاشورا این است برادر که برای ما شهامت میدهد. یکی این که برای ما درس میدهد از این قضایا عبرت بگیریم، همیشه پیرو حق باشیم و باید در زندگی ما حق انتخاب داشته باشیم، چون خداوند ما را انتخابگر خلقت کرد، آزاد خلقت کرد و همیشه راه حق را ادامه بدهیم که این یکی از شاخصه های شعار کربلاست. ممنون. با عزت باشید. بالاخره رسیدیم به پایان گزارش ویژه ما به مناسبت 10 محرم و همچنان آمادگی هایی که برای 10 محرم هست. آمدیم گزارش داشتیم برای شما. واقعا آمادگی خیلی خوب گرفته شده، پر جمع و جوش است از همین روزها تا به 13 محرم. 10 محرم تنها مربوط به اهل تشیع نمیشه، اهل تسنن همچنان، یعنی در کل تمام مسلمانان، کسایی که تمام مسلمانان دنیا یعنی مربوط به اونا میشه. در کشورهای اسلامی از این روزها گرامی داشت میشه تا 13 محرم، اما روز اصلیش هم 10 محرم هست و بیاییم که از این روزها درس خوب بگیریم، بخصوص پیام عاشورا در روز 10 ماه محرم. پیام شهامت، پیام صداقت، پیام راستی، به هر صورتش خیلی گپ ها داره، اما من خلاصش کردم در 2 کلمه، اما یکی 2 تایش گفتم بر شما. تا دیدار، خداوند یار و نگهدار همه ماش. Mm-hmm.